اگه اینجوری با زنها شوخی‌های مورددار و مثبت 19 سال بکنی، شک نکن که بهت حامیده. شک نکن که اینا جوابه. پس اگه دوست داری رابطت با دوست دخترت به این زودیا کات نشه و به جاهای خوبش برسه، این ویدیو مال توه. و نکته آخر ویدیو رو هم به هیچ وجه از دست نده که برات از اشتباهی گفتم که اگر انجامش بدی رابطت خیلی زودتر از اونچه که فکرش رو هم بکنی تموم میشه و امکان نداره که به خوابیدن و رابطه عمیق برسه. خیلی مهمه، پس آخر ویدیو با من همراه باش. به عنوان نکته کوبنده و بسیار مهم اول باید بهت بگم که این رابطه و به تخ رسیدنش یه اتفاق یهویی باید باشه. یعنی چی؟ یعنی شما باید اجازه بدی که اینجوری بشه. باید اجازه بدی که اون رابطه به حدی از نزدیکی و پیوند محکم عاطفی برسه که یه موقع به خودت بیای ببینی کارو تموم کردی، از حالم رفتی، بدون اینکه اصلا یادت بیاد زبونی جمله‌ای حتی کلمه‌ای گفته باشی. پس فکر برنامه ریزی کردن براش و اینکه رک و واضح بخوای بهش بگی که مثلا فردا چه میدونم جمعه بیا با هم، آره، اینا رو از سرت کلن بریز بیرون. من به شما قول میدم که اگر رابطه عاطفیتون پروسش تکمیل بشه، طوری که زن اونقدری بهتون نزدیک بشه که همین محبت بینتون اونو برای ساعت ملاقات و دیدارهاتون به شوق بیاره و از همه مهمتر حس امنیت رو بهش داده باشین، خودش اولین نفره که تشنه آغوشتون میشه و چیزی نمیگذره که شما متوجه چراغ سبز دادناش میشین. یعنی یه حرکات و رفتارهایی از خودش بروز میده که یعنی آقا جان فقط بیا. یه لینک این بالا برات میذارم که توی توضیحات ویدیو میتونی ببینیش. لینک ویدیویی هست که در اون توضیح دادم که زنها وقتی دلشون رابطه میخواد با چه حرکات و با چه رفتاری به شما سیگنال میدن. شما باید این حرکات رو بشناسی که اگر این رفتارها رو دیدی، حالا نوبت این میرسه که شوخی‌های دو پهلو رو باهاش شروع بکنی که همین شوخی‌ها کم کم شما رو به هدف نهایی نزدیک میکنه. خب پس یه بار تا اینجا مرور کنیم با هم، چک کنیم چی شد. گفتم که اول شما رابطه عاطفیت رو باهاش محکم میکنی که اگر همراه وفادار کانال ما باشی تا الان قطعا یاد گرفتی که چطوری باید این کارو بکنی. پس اگه ما رو سابسکرایب نداری سابسکرایب کن تا یاد بگیری. خب با محکم شدن پیوند عاطفی، اون ذوق و شوق و دیدارها و قرارهاتون که توی دختر بالا رفت، آغوش عادی شما رو خیلی گرم پذیرا میشه و بعد توی قرارهای بعدی که خیلی هم طول نمیکشه شروع میکنه به سیگنال دادن و وقتی شما این سیگنال ها رو دیدی شروع میکنی به شوخی های دو پهلوی مورددار کردن. مثلا با هم تو خیابون داری راه میری، یهو شما میتونی بری سمت میوه فروشی، بریم موز بخریم بخوریم که لازم جون بگیریم. یه نظر به سمت هلو و انار هم میتونی بندازی، مثلا میگی اوف عجب هلوهایی، چه انارای دلبری و از این قبیل ایمو و اشاره ها. ببینید این شوخی بازی ها قرار نیست چیز به خصوصی باشه یا اون جمله که من دارم اینجا میگم باشه. شما اون جو و محیطی که اون لحظه توش هستی رو در نظر بگیر و آنچه که شوخیش اون لحظه بجاست و در حین اینکه از کلمات واضح رابطه استفاده نمیشه ولی منظور و هدف کاملا رابطه است رو میرسونه، این قبیل جملات و شوخی ها رو میتونی استفاده کنی که قطعا جوابه. ببینید این مدل حرف زدنه، این شوخی ها ناخودآگاه مغز اون زن رو بیشتر تحریک میکنه، اما به شرط به موقع بودنش که همه رو برات تا اینجا توضیح دادم. خب حالا وقتی حس کردی که داره با این شوخیات میخنده و اونا رو پس نمیزنه و در واقع توی چشاشون خنده مشکوکه رو دیدی، حالا دیگه کم کم از دو پهلو بودنش درش بیار و کم کم مثال خودت و خودش رو بنداز روی دایره، طوری که همه حس خواستنت، حس این که ازش رابطه میخوای رو توی چشات جمع بکنی و ارتباط چشمی قوی رو باش برقرار بکنی تا اونا رو بخونه که حست رو بگیره، که یقینا حدس من اینه که اون لحظه دیگه تاب و طاقتی براش نمیمونه. و حالا این نکته مهم رو قاب کن و همیشه بذار جلوی چشمت. ببینید قدرتی که توی ارتباط چشمی هست توی هیچ چیزی نیست.
پس حواست باشه که نگاهت رو از زن ندزدی. برای اینکه بیشتر متوجه این قدرت بشیم، بهتره اینو بدونی که روانشناسا اینو ثابت کردن و تستش کردن. طی چند نمونه مختلف تست و آزمایش. یه نمونهش این بوده که توی دوران کودکی امتحانش کردن این بوده که دختر بچه‌ها و پسر بچه‌ها رو مقایسه کردن، یعنی دوربین مخفی گذاشتن توی محفلی و متوجه شدن که دختر بچه‌ها خیلی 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 بیشتر نسبت به پسر بچه‌ها واضح و بیشتر و بیشتر با چهره پدر و مادرشون رابطه چشمی دارن و در واقع وقتی که دارن باشون صحبت میکنن، درخواستی ازشون دارن، اصلا گله‌ای دارن یا هر کار دیگه که دارن، دختر بچه‌ها تقریبا یه جورایی خیره به تصویر چشم والدینشون هستن. به خاطر همینی که در کل خانم‌ها چهره شناسیشون خیلی دقیق تره. اونا میتونن دقیقاً بشناسن که فیس خنده واقعی چجوریه، خنده مصنوعی چجوریه، فیز مضطرب، شاد، ناراحت چه حالتی داره. ببینید این شناخت باهاشون میمونه که چه بسا بعد از ازدواج هم به خاطر حساسیت هایی که زن به مرد داره، این حسه، این شناخته دوچندان میشه، قوی تر میشه و این ویژگی متاسفانه براشون مشکل ساز میشه، مخصوصا اون اوایل که خب حواسشون خیلی هم بیشتر جمعه و این خب طبیعیه دیگه، میخواد شناخت پیدا بکنه و ناخودآگاه ذره به ذره اون مرد رو آنالیز میکنه. مثلا شما دارین با کسی تلفنی صحبت میکنین و دارین دروغی میگین که این خانم از حقیقت اون دروغ خبر داره و اون لحظه این خالی بندی شما رو دقیقاً ثبت میکنه و در همون لحظه مدل دروغ گفتن شما براش توی ذهنش حک میشه. اینکه صورت شما موقع دروغ گفتن چه شکلی میشه. پس بعدها اگر دروغی بگی وای به حالت میشه، چون سریع متوجه میشه، چون توی ذهنش ثبتش کرده و تأکید میکنم که این اتفاق ناخودآگاه میفته ها، هیچ نیتی در کار نیست. طبیعت زن اینطوریه و به خاطر همینه که وقتی حرف میزنن مغزشون بهشون دستور میده که چشمای طرفو ببین و متاسفانه خیلی وقتا همین ویژگی مثل یک فندک عمل میکنه، یه دعوای حسابی رو بینشون شعله بر میکنه. یهو میبینی که دادش رفت هوا که وقتی دارم باهات حرف میزنم به من نگاه کن، چرا به من نگاه نمیکنی، چرا به من توجه نمیکنی. آشناس این جمله نه؟ کیا تجربهش رو داشتن؟ حتما برام کامنت کنین که توی کامنت ها هم با هم در موردش صحبت کنیم. پس بنابراین آقای گلی که دارین ویدیو رو میبینی، این مدل آفرینش شماست که کلی نگری و همین که صدایی رو بشنوی نیازی نداری چشمات و نگات هم به سمت سوژه باشه. اما خانوما برعکس شمان و این ارتباط براشون خیلی مهمه. پس اگه میخوای ارتباط با دوست دخترت عمیق‌تر بشه و به اون جای لذت بخشش برسه، ارتباط درست چشمی باهاش رو به هیچ وجه دست کم نگیر و فراموش نکن. خب ویدیوهای مربوط به چراغ سبز دادن‌های خانم‌ها رو هم که اینجا براتون میذارم حتما کلیک کنید و ببینید، چون اینا تکمیل کننده این ویدیو هستن و بیشتر دستتون میاد. و اینکه اگر همراه جدیدمون هم هستین کانال رو سابسکرایب کنید تا با ویدیو و آموزش‌های بیشتری در خدمتتون باشیم. دوستتون دارم. توی ویدیو بعدی میبینمتون.